به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 17. دیگران را در وحشت معلق نگه دارید. هوای پیشبینی ناپذیر را پرورش دهید. داوری: انسان‌ها موجودات عادتی هستند که نیاز سیری ناپذیر به دیدن آشنایی در اعمال دیگران دارند. پیشبینی پذیر بودن شما به آنها حس کنترل می‌دهد. ورق را برگردانید. عمدن پیشبینی ناپذیر باشید. رفتاری که به نظر می‌رسد سازگاری یا هدفی ندارد، آنها را از تعادل خارج و تلاش برای توزیع حرکات شما را خسته می‌کند. اگر به حد افراط درآیید، این استراتژی می‌تواند ارعاب و وحشت ایجاد کند. رعایت قانون: در ماه می 1972 قهرمان شطرنج بوریس اسپاسکی مشتاقانه منتظر رقیب خود بابی فیشر در ریکیاویک ایسلند بود. قرار بود این دو مرد برای مسابقات قهرمانی جهان شطرنج با هم دیدار کنند، اما فیشر به موقع نرسیده بود و مسابقه متوقف شد. فیشر با اندازه جایزه، نحوه توزیع پول و تدارکات برگزاری مسابقه در ایسلند مشکل داشت. او هر لحظه ممکن بود عقب نشینی کند. اسپاسکی سعی کرد صبور باشد. رؤسای روسی او احساس کردند که فیشر او را تحقیر می کند و به او گفتند که برود، اما اسپاسکی مسابقه را می خواست. او می دانست که می تواند فیشر را نابود کند و هیچ چیز بزرگترین پیروزی دوران حرفه‌ای او را از بین نمی برد. اسپاسکی به یک رفیق گفت: به نظر می رسه که همه کارهای ما به نتیجه نرسه، اما چی کار کنیم؟ این حرکت بابیه. اگر اون بیاد بازی میکنیم، اگر هم نیاد بازی نمی کنیم. مردی که حاضر به خودکشی ابتکار عمل داره. سرانجام فیشر به ریکیاویک رسید، اما مشکلات و تهدید به لغو ادامه یافت. او از سالنی که قرار بود مسابقه برگزار شود بدش می آمد. از نور انتقاد می‌کرد و از سر و صدای دوربین‌ها گله داشت و حتی از صندلی‌هایی که قرار بود او و اسپاسکی در آن بنشینند متنفر بود. اکنون اتحاد جماهیر شوروی ابتکار عمل را به دست گرفت و تهدید کرد که مرد خود را خارج خواهد کرد. ظاهراً این بلوف کارساز بود. فیشر پس از تمام هفته‌ها انتظار، مذاکرات بی‌پایان و خشم‌آمیز پذیرفت که بازی کند. همه خیالشان راحت شد. کسی به جز اسپاسکی نبود. اما در روز معرفی رسمی فیشر خیلی دیر وارد شد و در روزی که قرار بود مسابقه قرن آغاز شود او دوباره دیر کرد. با این حال این بار عواقب وخیم خواهد بود اگر او خیلی دیر حاضر می شد. بازی اول را از دست می داد. چه خبر بود؟ آیا او نوعی بازی فکری انجام می داد؟ شاید بابی فیشر از بوریس اسپاسکی می ترسید. برای استادان بزرگ و اسپاسکی به نظر می رسید که این یه بچه جوان اهل بلوکرن یک مورد وحشتناک از لرزش دارد. در ساعت 5:59 فیشر ظاهر شد. دقیقاً 1 دقیقه قبل از لغو مسابقه. اولین بازی یک تورنمنت شطرنج بسیار مهم است، زیرا لحن ماه‌های آینده را تعیین می‌کند. این اغلب مبارزه آرام با دو بازیکن است که خود را برای جنگ آماده و سعی می‌کنند استراتژی‌های یکدیگر را بخوانند.
این بازی متفاوت بود. فیشر در اوایل حرکت وحشتناکی انجام داد، شاید بدترین حرکت دوران حرفه‌ای او بود و وقتی اسپاسکی او را روی طناب انداخت به نظر می رسید که تسلیم شده است. با این حال اسپاسکی می دانست که فیشر هرگز تسلیم نشد. حتی هنگام مات شدن تا پایان تل مبارزه و حریف را خسته کرد، اما این بار به نظر می رسید که تسلیم سرنوشت شده باشد. سپس حرکتی جسورانه انجام داد که اتاق را در هیاهویی قرار داد. این حرکت اسپاسکی را شوکه کرد، اما او بهبود یافت و توانست بازی را برنده شود. هیچ کس نمی توانست بفهمد که فیشر چه کار می کند. آیا او عمدن باخت یا عصبی شده و بیقرار بود؟ برخی فکر می کردند او دیوانه شده است. فیشر پس از شکست در بازی اول با صدای بلندتر از اتاق، دوربین‌ها و هر چیز دیگری شکایت کرد. او در بازی دوم هم نتوانست به موقع حاضر شود. این بار سازمان دهندگان به اندازه کافی حوصله داشتند. به او هدایایی داده شد. حالا او 2 بازی شکست خورده بود، موقعیتی که هیچ کس از آن باز نگشته بود تا قهرمانی شطرنج را کسب کند. فیشر به وضوح بیقرار بود. با این حال در بازی سوم، همانطور که کسانی که شاهد آن بودند به یاد دارند، او نگاهی وحشیانه در چشم داشت، نگاهی که به وضوح اسپاسکی را آزار میداد و با وجود حفره‌ای که برای خود کنده بود کاملا مطمئن به نظر می رسید. او اشتباه دیگری را مرتکب شد، همانطور که در بازی اول انجام داد، اما هوای مغرور او باعث شد که تا اسپاسکی بوی تله بفهمد. با این حال با وجود سوء ظن روست، او نتوانست تله را کشف کند و فیشر قبل از اینکه بفهمد او را مات کرده بود. در واقع تاکتیک‌های نامتعارف فیشر حریف او را کاملا عصبی کرده بود. در پایان بازی فیشر از جا پرید، با عجله بیرون آمد و در حالی که مشتی را به کف دستش کوبید برای همپیمانانش فریاد زد: من اون رو با نیروی وحشیانه له می کنم. در بازی‌های بعدی فیشر حرکاتی را انجام داد که قبلا هیچ کس از اون ندیده بود، حرکاتی که سبک او نبودند. حالا اسپاسکی اشتباه احمقانه‌ای کرده بود. بعد از باخت در بازی ششم شروع به گریه کرد. یکی از استادان بزرگ گفت بعد از این اسپاسکی باید از خود بپرسه که آیا بازگشت به روسیه بی خطره. پس از بازی هشتم اسپاسکی گفت که میداند چه اتفاقی میافتد. بابی فیشر او را هیپنوتیزم میکرد. او تصمیم گرفت به چشم فیشر نگاه نکند. به هر حال او دوباره باخت. پس از بازی 14 اسپاسکی کنفرانس کادر فنی را فراخواند و اعلام کرد یکی ذهن من رو کنترل میکنه. اون فکر کرد که آیا آب پرتقالی که روی میز شطرنج نوشیده اند ممکن است دارو باشه یا خیر. شاید مواد شیمیایی به هوا دمیده می شدند. سرانجام اسپاسکی تیم فیشر را متهم کرد که چیزی روی صندلی گذاشتند که ذهن او را تغییر می دهد. کاگبه هشدار داد که بوریس اسپاسکی شوروی را شرمنده می کرد. صندلی ها از هم جدا شدند و عکس برداری با اشعه ایکس انجام شد. یک شیمیدان هیچ چیز غیرعادی در آنها پیدا نکرد. در واقع تنها چیزی که کسی در هر جایی پیدا کرد 2 مگس مرده در یک وسیله روشنایی بود.
اسپاسکی شروع به شکایت از توهم کرد. او سعی نمود به بازی ادامه دهد، اما ذهنش در حال باز شدن بود. او نتوانست ادامه دهد. در 2 سپتامبر استعفا داد. اگرچه هنوز نسبتاً جوان بود، هرگز از این شکست خلاص نشد. تفسیر: در بازی‌های قبلی فیشر و اسپاسکی، فیشر عملکرد خوبی نداشت. اسپاسکی توانایی عجیبی در خواندن استراتژی حریف و استفاده از آن علیه خود داشت. او که سازگار و صبور بود، حملاتی می‌خواست که نه در 7 حرکت بلکه در 70 حرکت شکست می‌خورد. او هر بار که بازی می‌کردند فیشر را شکست می‌داد، زیرا خیلی جلوتر را می‌دید و روانشناس درخشانی بود که هرگز کنترل خود را از دست نداد. یکی از استادان گفت اون فقط به دنبال بهترین حرکت نیست، بلکه به دنبال حرکتیه که مردی رو که بازی میکنه ناراحت کنه. با این حال سرانجام فیشر فهمید که این یکی از کلیدهای موفقیت اسپاسکی است. او با قابلیت پیشبینی فیشر بازی کرد و او را در بازی شکست داد. هر کاری که فیشر برای مسابقه قهرمانی انجام داد، تلاشی برای قرار دادن ابتکار عمل در سمت خود و حفظ تعادل اسپاسکی بود. واضح است که انتظار بی‌پایان بر روان اسپاسکی تأثیر گذاشته است. با این حال قوی تر از همه اشتباهات عمدی فیشر و ظاهر او از نداشتن استراتژی روشن بود. در واقع او هر کاری میتوانست انجام میداد تا الگوهای قدیمیش را به هم بزند، حتی اگر به معنای از دست دادن مسابقه اول و دوم بود. اسپاسکی به خاطر خونسردی و حفظ آرامشش در زمان بحران مشهور بود، اما برای اولین بار در زندگی خود نتوانست حریف خود را بفهمد. او به آرامی ذوب شد تا اینکه در پایان همه کسی بود که دیوانه به نظر می رسید. شطرنج حاوی جوهره متمرکز زندگی است. اول اینکه برای برنده شدن باید بسیار صبور و متفکر باشید. دوم اینکه بازی بر اساس الگوها ساخته شده است. توالی کاملی از حرکاتی که قبلاً انجام شده اند و دوباره با اندکی تغییرات در هر مسابقه انجام خواهند شد. حریف شما الگوهایی را که بازی می کنید تجزیه تحلیل و از آنها برای پیش بینی حرکات شما استفاده می کند. اگر حریف نتواند چیزی را پیش بینی کند، مزیت بزرگی به شما می دهد. در شطرنج مانند زندگی، وقتی مردم نمی توانند بفهمند که شما چه کار می کنید، در حالت ترس و وحشت منتظر نامطمئن و سردرگم نگه داشته می شوند. زندگی در دربار یک بازی جدی و غم‌انگیز شطرنج است که ما را ملزم می کند مهره‌ها و باتری‌های خود را بکشیم، نقشه‌ای بسازیم، آن را دنبال کنیم و از حریف خود دفاع کنیم. با این حال گاهی اوقات بهتر است ریسک کنید و دمدمی مزاج‌ترین و پیشبینی ناپذیرترین حرکت را انجام دهید. نکات کلیدی در قدرت: هیچ چیز وحشتناکتر از اتفاقی ناگهانی و پیشبینی ناپذیر نیست. به همین دلیل است که ما از زمین لرزه ها، گردبادها بسیار می ترسیم و نمی دانیم که آنها چه زمانی خواهند آمد. بعد از اینکه یکی رخ داد، ما با وحشت منتظر مورد بعدی هستیم. تا حدودی این تأثیری است که رفتار غیرقابل پیش بینی انسان روی ما می‌گذارد. حیوانات طبق الگوهای مشخصی رفتار می‌کنند. به همین دلیل است که ما قادر به شکار و کشتن آنها هستیم. تنها انسان این ظرفیت را دارد که آگاهانه رفتار خود را تغییر دهد.
بداهه پردازی کند و بر زندگی عادی خود غلبه نماید. با این حال بیشتر مردان این قدرت را درک نمی کنند. اینها را راحتی زندگی عادی را ترجیح می دهند. تسلیم شدن به طبیعت حیوانی که باعث می شود همان اعمال اجباری را بارها و بارها تکرار کند. آنها این کار را به این دلیل انجام می دهند که نیازی به تلاش ندارد و به اشتباه معتقدند که اگر دیگران را ناراحت نکنند تنها می مانند. درک کنید، یک فرد صاحب قدرت با ایجاد ناراحتی عمدی اطرافیان خود برای حفظ ابتکار عمل نوعی ترس را القا می کند. گاهی لازم است بدون هشدار ضربه بزنید تا دیگران را در زمانی که اصلاً انتظارش را ندارند به لرزه در بیاورید. این وسیله است که قدرتمندان قرنها از آن استفاده کردند. ماریا آخرین دوک ویسکنی میلان در قرن 15 ایتالیا آگاهانه برخلاف آنچه همه از او انتظار داشتند عمل کرد. به عنوان مثال ممکن است ناگهان توجه یک درباری را جلب کند و بعد از آنکه آن مرد به انتظار ارتقای مقامی بالاتر می رود ناگهان با نهایت تحقیر با او رفتار کند. مرد گیج شده ممکن است زمانی که دوک او را به یاد آورد و دوباره شروع به رفتار خوب با او کرد دربار را ترک کند. درباری که مضاعف گیج شده بود از خود می‌پرسید که آیا فرض او مبنی بر تلفیق او برای دوک بدیهی و توهین‌آمیز شده است و به این گونه‌ای رفتار می‌کند که گویی دیگر انتظار چنین افتخاری را ندارد. دوک او را به خاطر عدم جاه طلبی سرزنش می‌کرد. راز برخورد با فیلیپو ساده بود. تصور نکنید که او چه می‌خواهد. سعی نکنید حدس بزنید که چه چیزی او را خوشحال می‌کند. هرگز اراده خود را تزریق نکنید. فقط تسلیم اراده اش باشید. بعد صبر کنید و ببینید که چه اتفاقی می‌افتد. میان سردرگمی و عدم اطمینانی که ایجاد کرد. دوک عالی بدون چالش و در صلح حکومت کرد. پیشبینی ناپذیری اغلب تاکتیک استاد است، اما افراد ضعیف نیز می توانند از آن برای اثرگذاری عالی استفاده کنند. اگر می بینید که تعدادتان بیشتر است یا در گوشه‌ای قرار گرفته اید، یک سری حرکات پیشبینی ناپذیر انجام دهید. به این طریق می‌بینید که دشمنان شما گیج می‌شوند، عقب نشینی می‌کنند یا اشتباه تاکتیکی مرتکب می‌شوند. در بهار 1862 در طول جنگ داخلی آمریکا ژنرال استونوال جکسون و نیروی متشکل از 4600 سرباز کنفدراسیون نیروهای اتحادیه بزرگتر را در دره شناندووا عذاب دادند. در همین حال ژنرال جورج مک‌کولن به رهبری نیروی متشکل از 90,000 سرباز اتحادیه از واشنگتن دی سی به سمت جنوب حرکت می‌کرد تا ریچموند ویرجینیا و پایتخت کنفدراسیون را محاصره کند. با گذشت هفته‌ها مبارزه، جکسون بارها و بارها سربازان خود را از دره شناندووا خارج کرد و سپس به آن بازگرداند. حرکاتش بی‌معنی بودند. آیا او برای کمک به دفاع از ریچموند آماده می‌شد؟ آیا او به واشنگتن راهپیمایی می‌کرد حالا که مک‌کلین او را بدون محافظت رها کرده بود؟ آیا او به سمت شمال می‌رفت تا آنجا را خراب کند؟ چرا نیروی کوچک او به صورت دایره‌ای حرکت می‌کرد؟
حرکات غیرقابل توزیع جکسون باعث شدند که ژنرال‌های اتحادیه راهپیمایی را در ریچموند به تعویق بیندازند تا بفهمند که او چه می‌خواهد. در همین حال جنوب توانست نیروهای کمکی را به داخل شهر بریزد، نبردی که می‌توانست کنفدراسیون را در هم بکوبد تبدیل به بنبست شد. جکسون از این تاکتیک بارها و بارها هنگام رویارویی با نیروهای برتر عددی استفاده کرد. او گفت همیشه در صورت امکان دشمن رو با ابهام مواجه، اون رو گمراه و غافلگیر کنیم. این تاکتیک ها هر بار پیروز میشن و یه ارتش کوچیک ممکنه ارتش بزرگی رو نابود کنه. این قانون نه تنها درباره جنگ، در موقعیت‌های روزمره نیز اعمال می‌شود. مردم همیشه سعی می‌کنند انگیزه‌های پشت کار شما را بخوانند و از قابلیت پیشبینی شما علیهتان استفاده کنند. یک حرکت کاملا غیر قابل توضیح انجام داده و آنها را در حالت دفاعی قرار دهید، چون شما را درک نمی کنند، عصبی هستند و در چنین حالتی به راحتی می توانید آنها را بترسانید. پابلو پیکاسو زمانی اظهار داشت بهترین محاسبه عدم محاسبه است. هنگامی که به سطح معینی از شناخت رسیدن، معمولاً دیگران تصور می کنند وقتی کاری رو انجام میدین دلیلی هوشمندانه است. بنابراین ترسیم حرکات خود نیز واقعاً احمقانه است. از قبل با احتیاط انجام بدین. بهتره که هوسبازانه رفتار کنین. پیکاسو مدتی با فروشنده آثار هنری پل زوننبرگ کار کرد. ابتدا به او اجازه داد که در کار نقاشی‌هایش عرض جغرافیایی منصفانه‌ای داشته باشد. سپس یک روز بدون دلیل آشکار به مرد گفت که دیگر هیچ اثری به او نمی‌دهد تا بفروشد. همانطور که پیکاسو توضیح داد، روزنبرگ 48 ساعت آینده رو صرف تلاش برای کشف دلیل می‌کرد. آیا من چیزهایی رو برای فروشنده دیگه‌ای رزرو می‌کردم؟ من به کار و خوابیدن ادامه می‌دادم و روزنبرگ وقت خود رو صرف فکر می‌کرد. با اعصابی به هم ریخته و مضطرب بازگشت و گفت به هر حال دوست عزیز، اگر برای اون نقاشی‌ها اینقدر به شما پیشنهاد بدم، با نام بردن رقم بسیار بالاتر باید همیشه این قیمت رو به شما بدم. اینطور نیست؟ پیشبینی ناپذیر بودن تنها یک سلاح وحشت نیست. به هم زدن الگوهای خود به صورت روزانه باعث ایجاد غوغا در اطراف شما می شود و علاقه را برمی انگیزد. مردم درباره شما صحبت می کنند و انگیزه ها و توضیحاتی را نسبت می دهند که هیچ ربطی به حقیقت ندارد، اما شما را دائما در ذهن خود نگه می دارند. در پایان هرچه دمدمی مزاجتر ظاهر شوید، احترام بیشتری به دست خواهید آورد. فقط فرع نهایی به شیوهی قابل پیش بینی عمل می کند. تصویر: گردباد، بادی که پیش بینی پذیر نیست. تغییرات ناگهانی در فشار سنج، تغییرات غیر قابل توضیح در جهت و سرعت. هیچ دفاعی وجود ندارد. یک طوفان وحشت و سردرگمی می‌کارد. قدرت: حاکم روشنفکر آنقدر مرموز است که به نظر می‌رسد در هیچ کجا ساکن نیست. آنقدر غیر قابل توضیح است که هیچ کس نمی‌تواند او را جستجو کند. او در بالا بدون عمل آرام می‌گیرد و وزیرانش در پایین می‌لرزند. هانفی تزو، فیلسوف چینی، قرن سوم قبل از میلاد. تغییر روی کرد: گاهی اوقات پیشبینی پذیری میتواند به نفع شما باشد، با ایجاد الگویی که برای دیگران آشنا و راحت است. می توانید آنها را بخوابانید. آنها همه چیز را مطابق با تصورات قبلی خود درباره شما آماده کردند.
شما می توانید از این به چند طریق استفاده کنید. اول، ترفندی انحرافی ایجاد می کند. یک، جلوی راحت که در پشت آن می توانید اقدامات فریبنده را انجام دهید. دوم، در موارد نادری به شما اجازه می دهد تا کاری کاملا خلاف الگو انجام دهید و حریف خود را چنان ناراحت کند که بدون فشار دادن به زمین بیفتد. در سال 1974 محمد علی و جورج فورمن قرار بود برای قهرمانی بوکس سنگین وزن جهان مبارزه کنند. همه می دانستند که چه اتفاقی خواهد افتاد. جورج فورمن بزرگ سعی می کرد ضربه نهایی را بزند، در حالی که محمد علی دور او می رقصید و او را خسته می کرد. این شیوه مبارزه محمد علی الگوی او و بیش از 10 سال آن را تغییر نداده بود، اما در این مورد به نظر می رسید که این مزیت را به فورمن می داد. او یک مشت ویرانگر داشت و اگر صبر می کرد دیر یا زود محمد علی باید به سمت او می آمد. محمد علی استاد استراتژیست برنامه‌های دیگری هم داشت. او در کنفرانس‌های مطبوعاتی قبل از مبارزه بزرگ گفت که می‌خواهد سبک خود را تغییر دهد و با فورمن آن را بیرون بیاورد. هیچ کس حتی فورمن یک لحظه هم این را باور نکرد. این نقشه خودکشی از سوی محمد علی است. او طبق معمول نقش کمدین را بازی می کرد. سپس قبل از مبارزه مربی محمد علی طناب‌های اطراف رینگ را شل کرد، کاری که اگر بوکسور او قصد داشت آن را بیرون بیاورد انجام میداد. اما هیچ کس این ترفند را باور نکرد. این باید یک راه اندازی باشد. در کمال تعجب همه محمد علی دقیقاً همان کاری را که گفته بود انجام داد، در حالی که فورمن منتظر رقصیدن او بود. محمد علی به سمت او رفت و آن را بیرون کشید. او استراتژی حریف خود را کاملاً برهم زد. در نتیجه فورمن باخت. او با پرتاب مشت‌های وحشیانه و زدن ضربات متقابل بیشتر و بیشتر خود را فرسوده کرد. در نهایت محمد علی یک صلیب دراماتیک راست فرود آورد که فورمن را از مسابقه حذف کرد. عادت به فرض اینکه رفتار یک فرد با الگوهای قبلی خود مطابقت دارد آنقدر قوی است که حتی اعلام تغییر استراتژی توسط علی برای ناراحتی آن کافی نبود. فورمن وارد تله‌ای شد که به او گفته شده بود انتظار داشته باشد. هشدار: گاهی اوقات پیش بینی ناپذیر بودن می تواند علیه شما کارساز باشد، به خصوص اگر در موقعیتی فرعی باشید. مواقعی وجود دارند که بهتر از اجازه دهید مردم در اطراف شما احساس راحتی و آرامش کنند تا مزاحمت پیش بینی ناپذیر بودن بیش از حد به عنوان نشانه از بلا تکلیفی یا حتی مشکل روانی جدی تلقی می شود. الگوها قدرتمند هستند و می توانید با ایجاد اختلال در آنها مردم را به وحشت بیندازید. از چنین قدرتی فقط باید خردمندانه استفاده کرد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.